اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خواهرای عزیز، مادرای عزیز، از این پیش ما یک ویدیو درباره کالا و خریدوی کالا و بیماری کالا جور کردم. حساسیت مسئله و مشکل اجتماعی از این مسئله مرا وادار کرد که ما یک بار دیگه باز درباره از خریدوی کالا مطالب پیش کنم. درست است که زنها طرف آرایش توجه داره. درست است که من فطرت زنهایی است که اونها کالا بپوشن و اونها زینت کنن خود را. این من فطرت زن است و من مردای چیز نیه. لیکن از خود یک حد داره، از خود یک حد و حدود داره که باید طرف زنها باید توجه بده. شما توقین واقعا ما ایرانم که فرهنگ غلط و این عادت غلط یا عادات غلط کی کست از منی معاشیزم ختم میشه. اگر یک زن دمنی یک عرسی کالا بپوشه، بس یا ببخشید دمنی نکاح خینا بپوشه، د عرسی باید یک کالای دیگه باید بپوشه، باید د ولیمه باید یک کالای دیگه باید بپوشه، ولیمه زوجین. از او بعد باز د مختلف پیوزی باید یک کالای دیگه باید بپوشه. د یک پارتی اگر یک زن یا یک دختر یک کالا پوشید، باید د دیگه پارتی کی دمنی امزو هفته اگر یک پارتی دیگه باید یک کالای دیگه باید بپوشه. یعنی اگر دمنی الماریشی 50 یا 60 جوڑا کالا باشه، باز بگایی بگه ما کالا ندارم، ما باید شویخ مجبور کنه که ما باید یک کالای دیگه باید بخرم برای فلان ایونت دیگه. شما دانم خدا امی مسائل های دنیا را اگر تو کنی، کرایسیس دنیا را تو کنی، اقتصادی و معیشتی که دنیا روبرو است بسیار خطرناک. در امزی صورتحال امی فضول خرچی کالا واقعا امی جایز است. امی برای شویخو یا برای مردها پریشرایز کدو امی صحیح است. امیر واقعا انسان امزو عقل خو باید حکم شی بگیره و فیصله کنه مطابق عقل خو. ما خبر ندارم که این رواج کی ختم میشه. البته ما امیدوارم نیستم که این رواج ما به زودی ختم میتونی. لیکن ما از او خواهرهایی که مذهبی هستن، از او خواهرهایی که کم ذره فکرشی باز است، کم ذره هوشیار هسته، کم ذره خدایی هسته، ما از گزارش میکنم که شما این فرهنگ غلط را برای شی آواز بلند کنین. شما کوشش کنین که در یک عرسی یا در یک نکاح یا در یک رشنخوری که کالار پوشیدین، از قصد کسته شما عمدی طور پر یعنی بالکل ارادی طور پر خینام کالار باشین، در عرسیم کسته کالار باشین، بجای که چای که دیگه زنها برایش خندام کنه. شما باید مقاومت باید کنین، باید شما استقامت باید کنین در خلاف ازی غلط رسم و رواج. شما فقط اینیه که ما بوم که خب کالا پوشیدی، یک است یک امیر است پیسه داره، او کالا مور جور نه خب شویش هم پیسه داره، افسر یا فلان. این مسئله را منی معاشره ما بیلنس خراب مونه. یک بلوک غریبا اونها کالا ندارن، اونها مور شوی خوره تنگ مونن، اذیت مونن، مرد را اذیت مونن. مرد باید بوره دزدی کنه، مرد باید بوره رشوت بخوره، مرد باید بوره گو فراड کنه. و همینطور اونایی که حتی افسر هستن از یک تنخواهی 50,000 و 60,000 خب نموشه که یک الماری 60 جوڑه، 70 جوڑه، 90 جوڑه، 100 جوڑه کسته او بگرمزو. حتی مو افسر همو که چیف سکرٹری باشه، مگر یکی بوره زو بعد لاکار روپیه رشوت کنه، غبن کنه و خوردبورد کنه، تب جا که میکاپ از تو رو پیسیش برابر کنه، کالای تو رو برابر کنه. وقتی که مور رشوت مخوره، وقتی که مور غبن مونه، وقتی مور فراड مونه، خو یک بلوک دیگه حق شیر مخوره داره. حق زور که خورد هم خانه خود تباه مونه، هم خانه زور تباه کده، خانه خود از انجاز معنویت تباه کده، معاشره که است تو تباه کرده. د دل غریبات تو احساسی کمتری مبتلا مونی. خواهر عزیز، برادر عزیز، باید طرف از چیز توجه بدین شما عزیزان. و ما احساس مونم و مشاهده مونم که من معاشره مو از این بدبختیا زیاد شده رایی است. پروردگار علم مو شما توفیق بده که مو این چیزها را مقابله شی کنی و خواهرها خصوصا اونها در میدان وارد شدن، اونایی که با حجاب هستن اونها وارد عمل شدن و غلط رسم و رواج را از من معاشره ختم کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.